یه صبحانه بسیار خاطر انگیز داشتی؟ حتما توش بریاش بوده. حالا یه همبرگری خوردی که عاشق نونش شدی؟ بدون که نونش بریاش بوده. آماده این با هم درستش کنیم؟ بزن بریم. خوش اومدید. من بهاره هستم و امروز با هم دیگه میخوایم یک نون خوشمزه فرانسوی درست کنیم به نام بریاش. خب ابتدا مواد لازم: 3 پیمانه آرد سفید یا آل پرپس داریم، کره 25 گرم، 1 قاشق چایخوری ییست یا خمیر ترش، 1/2 قاشق چایخوری نمک، شکر 1/4 پیمانه، بیکینگ پودر 1/2 قاشق چایخوری و 2 عدد تخم مرغ که 1.5 شو توی نون استفاده میکنیم و زردش رو برای روی رومال استفاده میکنیم و در آخر هم شیر به مقدار 1 پیمانه. میخوام بهتون بگم که سرکه در آخر 1/6 قاشق چایخوری میشه فوت کوزه‌گری. خب من 1 پیمانه شیرم رو گرم کردم به طوری که دستم نمیسوزه و خمیر ترش رو بهش اضافه میکنم، خوب هم میزنم. شکر رو بهش اضافه میکنم و خوب هم میزنم و میذارم برای حدود 10 دقیقه استراحت کنه تا مایمون به عمل بیاد. خب اول لازمه که ما آردم رو الک کنیم. الک کردن آرد خیلی مهمه بچه ها. حالا نمک رو اضافه میکنیم، بیکینگ پودر رو اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم. حالا تخم مرغمون رو میش کنیم. 1 دونه کامل تخم مرغ احتیاج داریم به اضافه سفیده تخم مرغ دوم که زردش رو میخوایم نگه داریم برای رومال. کررم توی مایکروویو آبش میکنیم به صورت مایع در بیاد. خب 10 دقیقه گذشته، خمیر ترش ما عمل اومده. حالا من این رو داخل آرد میریزم. سپس تخم مرغ رو میریزیم. سپس کره زیبا. بچه ها این خمیر شامل تخم مرغ و کره فراوانه، برای همین خیلی خوشمزه و خورده. خب حالا وقتشه که بره برای ورز. بچه ها هم میتونین با دستتون ورز بدین هم با این میکسر زیبا. به مدت 10 دقیقه میره برای ورز. 1/6 قاشق چایخوری هم سرکه سفید، این فوت کوزه‌گریه. خب 10 دقیقه به پایان رسید. خمیر ما تبدیل شد به یک بافت بسیار نرم و لطیف همینجور که میبینین و حالا این میره برای 2 ساعت استراحت تا حجمش 2 برابر بشه در یک جای گرم. این هم خمیر زیبای ما که آماده است برای یک استراحت بسیار مفید. درش هم میبندیم که فرار نکنه. خب دوستان عزیز، خمیرمون 2 برابر شده. ببینید که چه اتفاقی افتاده. به به. پانچ داونش میکنیم و منتقلش میکنیم به سطح کارمون. سطح کار رو آرد بپاشید و خمیر رو منتقل کنید. به به، عجب خمیری بی‌نظیر. خب حالا که ما این خمیر رو داریم، ما این رو به 12 قسمت مساوی تقسیمش میکنیم به وسیله این کاردک. خب دوستان عزیز، حالا اینا رو هر کدوم چونه میکنیم. به این صورت اطراف خمیر رو میاریم به سمت وسط و یه بقچه درست میکنیم به این صورت و میذاریمش توی سینی. خب حالا که چونه هامون آماده است توی سینی گذاشتیم و میره برای 10 دقیقه استراحت تا رومالش رو آماده کنیم و بذاریم روش. خب تا 10 دقیقه استراحتمون تموم نشده، میخوایم یک رومال درست کنیم که شامل زرده تخم مرغ هست و 1/4 پیمانه شیر. به این صورت هم میزنیم و این میشه رومال بریاش ما. خب حالا وقت رومال مالیدنه. خب حالا که رومال رو مالیدیم،
برای خوشگلی روی کار روی هر کدومشون یه مقدار کنجد میریزیم و میذاریم توی آون برای مدت 30 دقیقه یا تا وقتی که روش طلایی بشه و درجه حرارت آون هم باید 400 درجه سانتیگراد باشه. خب دوستان عزیز، بریاش ها از تنور در اومده، بسیار برشته شده. همونجور که میبینین روی کار رو ببینین، اینم پشت کاره. حالا اجازه بدین که یک برش بزنم. به به، ببین چقدر نرم و لطیفه. این داخلشه. میتونین با کره، پنیر و مربا نوش جان کنید. اجازه بدید من یک برش بزنم و تست بکنم. ببین چقدر نرمه. خیلی هم عالی. اصلا شیرینی زیادی نداره. میتونین شیرینیشو کمتر بکنین. شکرش 1/4 پیمانه بود. شما میتونین کمتر هم استفاده کنید. اما این عالیه. با چایی. نوش جان همگی. متشکرم. اگر از این ویدیو استفاده کردین خوشحال میشم که سابسکرایب کنید، با دوستانتون به اشتراک بذارید و لایک کنید. متشکرم. آی